خوشمزه ترین و لطیف ترین شیرینی دنیاست. به راحتی میتونی داخل منزل تهیه کنی و پختش اصلا کار سختی نیست. سلام به خوشمزه فضای کانال، با آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. بریم که با هم این شیرینی معرکه و فوق‌العاده لذیذ رو آماده کنیم. 4 تا تخم مرغ رو زرد و سفیدش رو جدا میکنیم و زرده ها رو میریزیم داخل ظرف به همراه 45 گرم شکر که من نصف شکر رو با زرده ها قاطی میکنم و مابقی شکر رو برای سفیده ها لازم داریم. شیر و روغن مایه داریم. 55 گرم شیر و 40 گرم روغن مایه رو داخل ظرف میریزیم به همراه نوک قاشق چایخوری وانیل و یک قاشق غذاخوری عسل یا شربت بار. در حد مخلوط شدن فقط مواد رو با هم ترکیب میکنیم. زمانی که تمام مواد با هم ترکیب شدن، آرد و بیکینگ پودر رو اضافه میکنیم. 70 گرم آرد سفید داریم که با نصف قاشق چایخوری، البته کمتر از نصف قاشق چایخوری بیکینگ پودر مخلوط میکنم. یکی دو بار از قبل علک کردم و بعد میریزم داخل مواد و هم میزنم به طوری که گوله از آرد باقی نمونه. باید موادمون کاملا صاف و یک دست بشن. این شیرینی تره برشی فوق‌العاده لطیف و فوق‌العاده خوشمزه است. 4 عدد سفیده تخم مرغ داشتیم که من اول یه مقدار با دور تند هم زدم. حدود 1 دقیقه هم میزنم. زمانی که یه مقدار فرم گرفت و حالت کفی به خودش گرفت، طی 2-3 مرحله مابقی شکر رو بهش اضافه میکنیم و همچنان هم میزنیم تا زمانی که سفیده ما کاملا فرم بگیره، ولی خیلی زیاد نباید هم زده بشه. در حدی که وقتی پره همزن رو از داخل خامه جدا میکنید یه همچین حالتی مثل یه حالت نوک خمیده باید خامتون داشته باشه. اگر که کامل حالت قله‌ای باشه یعنی اینکه زیادی همش زدید. حتما توی این مرحله باشه که کیک لطیف تری داشته باشید. خب در ادامه سفیده ها رو کنار میذاریم و میریم سراغ زرده هامون. یک مقدار خیلی کم از سفیده رو من بر میدارم، با موادم اول یه مقدار مخلوط میکنم. اجازه میدم تا زرده و سفیده کاملا به صورت یک دست با هم دیگه ترکیب بشن. زمانی که زرده و سفیده رو خیلی خوب با هم مخلوط میکنید، تو قسمت بعدی که میخواید مابقی سفیده رو اضافه کنید این کار راحت تر انجام میشه و همینطور کمک میکنه که پف سفیده هاتون خیلی زود نخوابه. ببینید الان مواد من کاملا یک دست شده و من مابقی سفیده رو اضافه میکنم و به صورت دورانی خیلی آهسته هم میزنم و بهتره که این کار خیلی سریعتر انجام بدید تا پف سفیده هاتون نخوابه. یعنی خیلی آهسته مواد رو دورانی هم بزنید. دوستان اگر هر سوالی براتون پیش اومد خوشحال میشم که داخل کامنت ها بپرسید، حتما پاسخ میدم و پیشنهاد میکنم که حتما این شیرینی تره برشی فوق‌العاده لطیف رو امتحان کنید که عاشقش میشید. من کف سینی فرم رو کامل چرب کردم، کاغذ کاهی پهن میکنم و مواد رو داخلش میریزم و به صورت کاملا یک دست پهنش میکنم. حتما دقت کنید که موادتون رو به صورت یک دست پهن کنید. سایز قالب من 25x35 هست. من در 2 رنگ این شیرینی رو آماده کردم، وانیلی و شکلاتی. وانیلی 4 تخم مرغ بود، خواستم یه مقدار ضخامت کیکم کم بشه و برای شکلاتی از 5 تخم مرغ استفاده کردم و تنها تفاوتش با وانیلی این هستش که شما هر میزان کاکائویی که میخواین داخل موادتون استفاده کنید باید به همون میزان از آردتون کم کنید. مثلا اگر 5 گرم کاکائو دارید باید 5 گرم از آرد سفیدتون بردارید. داخل فری که از قبل خیلی خوب گرم شده با دمای 180 درجه قرار دادم. گریل پایین رو روشن کردم به مدت 20 دقیقه. زمانی که زیر کیکم کامل گرفته بود روی کیک هم خودش به طور خودکار رنگ انداخت، ولی اگر به هر دلیلی برای شما این اتفاق نیفتاد 1 دقیقه هم گریل بالا رو روشن کنید تا سطح کارتون طلایی تر بشه.
و بعد هم از داخل فر خارج کنید، اجازه بدید خنک بشه و بعد میتونید به سطح کارتون انتقال بدید و مابقی کار رو انجام بدید. بعد از اینکه لایه اسفنجیمون کامل خنک شد، اون رو روی سطح کار قرار میدم و روی کیکم رو با شربت رقیق شده یا با شیر و نسکافه، با هر طعمی که دوست داشتید. من از یه مقدار شیر و نسکافه استفاده کردم، به همراه شکلات سفید مزه دارش کردم و روی اسفنجم رو کامل نمدار میکنم. این کار باعث میشه که خامه بهتر به لایه اسفنجی شما بچسبه، خیلی خوب فیکس بشه و طعم و طراوت بهتری به شیرینیتون میده. خامه‌ای که فرم دادیم از قبل رو روی سطح کار به صورت یک دست پهن میکنیم. قبلا من طریقه آموزش خامه فرم گرفته رو گذاشتم داخل آموزش رولت حرفه‌ایمون. در انتها مجدد لینک این آموزش رو قرار میدم. اگر که سوالی برای فرم دادن خامه داشتید حتما بپرسید، پاسخ میدم. بعد از اینکه تمام سطح کارمون رو خامه کشی کردیم، لایه شکلاتی رو هم روی این لایه قرار میدیم و مثل لایه وانیلی باید روی اون لایه رو هم شهد بزنید و تا انتهای این کار رو انجام بدید. اگر دوست داشتید که این شیرینیتون مغزدار باشه، میتونید از یک مقدار گردوی خرد شده یا اسلایس های موز نازک استفاده کنید که شیرینی خوشمزه تری داشته باشید. فقط خیلی درشت نباشه که شیرینیتون لایه هاش از همدیگه باز نشه. خب لایه آخر رو هم گذاشتم و اون قسمت طلایی لایه بالا باید قرار بگیره و یک سینی یا یک تخته سنگین رو روی شیرینیتون قرار بدید، چند دقیقه بمونه تا یه مقدار لایه ها با همدیگه بهتر فیکس بشن. حتی میتونید نیم ساعت تا یک ساعت داخل یخچال قرار بدید تا یک مقدار این شیرینیتون خودش رو بگیره و بعد شروع کنید به برش دادن. اطراف شیرینی رو خوب برش بدید تا کاملا صاف و یک دست بشه. من به خاطر اینکه یه مقدار عجله داشتم دیگه داخل یخچال نذاشتم و همون لحظه شیرینیم رو اطرافش رو برش دادم. در ادامه شما میتونید روی شیرینیتون رو خامه کشی کنید و تزیین کنید، یا اینکه به همین حالت که هست و با همین لایه طلایی رنگ شیرینیاتون رو برش بدید که داخل قنادی ها به این شکل هم سرو میشه. من روی شیرینیم رو خواستم با خامه یه مقدار تزیین کنم، به خاطر همین لایه طلایی بالا رو مطابق فیلم جدا میکنم از شیرینی و بعد یه مقدار مجدد شربت میریزم روش و یک مقدار با خامه اول یه آستر نازک روی شیرینیم رو میکشم و بعد با ماسور خامه میزنم. فقط قبل از اینکه خواستید روی شیرینیاتون رو با خامه تزیین کنید، حتما برش ها رو بدید به شکل مستطیل یا مربع، هر شکلی که دوست داشته باشید و بعد از اینکه برش دادید روی شیرینیتون رو میتونید تزیین کنید. این هم از شیرینی تر برشی فوق‌العاده خوشمزه‌مون. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید و این آموزش رولت رو که یه رولت فوق‌العاده حرفه‌ای، راحت و بدون ترک هست رو هم ببینید و لذت ببرید. از اینکه تا انتها با من همراه بودید سپاسگزارم. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.